درود بر شما به ویدیو دیگری از مجموعه ویدیوهای عرفان متافیزیک ماورا خوش آمدین. اگر بار اولی هست که این ویدیو رو میبینید لطفاً به ویدیوهای قبلی مراجعه کنید و سلسله مراتب اونها رو رعایت کنید، همه رو ببینید، به خاطر اینکه مفاهیمی که اینجا مطرح میشن مرتبط هستن به ویدیوهای قبلی و بدون اونها شاید مفهوم درستی از مسائلی که در ارتباط با اونها صحبت میکنم برای شما ایجاد نشد. خب گفتیم که از بدن خارج شدیم در ویدیوی قبلی و بعدها را در واقع اگر الان قضاوتش کنم میگم که بازی کودکانه بود، منتها باید توضیح بدم که چه اتفاقاتی افتاد در پایان اونجا، در پایان اون ماجرا. کم کم سرکله موجودات جدیدی پیدا شد توی اون شرایط، موجودات جدید، مکانهای جدید و در واقع چیزهای ناشناخته. ما نسبت به اون چیزی که میشناسیم و آگاهی داریم، حتی اگر ترسناک و وهم‌آور باشه به راحتی ازش عبور میکنیم، اما به محض اینکه بحث ناشناخته به وجود بیاد، یعنی ما چیزی رو نشناسیم، اون وقت ترس و وحشت و مواردی از این قبیل اولین چیزهایی هست که با اونها مواجه میشیم و این شرایط برای من هم به وجود اومد. شما ممکن است در یک فضای تاریکی قرار بگیرید، در کوهستان فرض کنید، در شب، هر صخره‌ای برای شما یک هیولا باشه، محیط رو نمیشناسید و فردا که روشن میشه درک کنید که این یک سنگ بوده، یک صخره بوده. محیط اونجا هم برای من ناشناخته بود و به طبع هر چیزی که در اونجا ظهور و بروز و تجلی داشت اون وهم رو همراه خودش هدیه می آورد و اینها برخی در، یا بهتر بگم در بیشتر مواقع غیر قابل تحمل بودن و آرام آرام اون بازی سرگرم کننده من، بازی پرهیجانی که حاضر نبودم ازش دل بکنم، تبدیل به چیزی پر مخاطره و سخت و غیر قابل تحمل می شد. میبایست یک جوری از دست این ماجرا خلاص بشم، به خصوص این که خود این به صورت اتوماتیک شده بود، یعنی دیگه من نیاز به این نداشتم که تلاش کنم و چیزی رو به خودم تحمیل کنم برای اینکه این حالات رو تجربه کنم و به خودی خود با کوچکترین تلاشی این حالت به وقوع می‌پیوست و بعد از اون هم من که خیلی دور شده بودم از اون محیط پیرامونی، شاید اول برای من اتاق کناری جذابیت داشت، اما بعد از اون وقتی که فاصله گرفتم سرگله موجودات جدید پیدا شد، مکانهای جدید پیدا شد که همه اونها اون جذابیت و شور و شعف اولی رو ایجاد نمی کردن و کم کم تبدیل به یک دردسر شده بود. بسیار تلاش کردم اینها رو، ممکن است که در ویدیوهایی که جزئیات رو توضیح خواهم داد بیان بکنم بعداً. بسیار تلاش کردم و سعی کردم که کل این ماجرا رو به کنار بگذارم و دیگه تجربه نکنم چنین چیزهایی رو. حقیقتا من درک درستی اون زمان از اون چیزهایی که اتفاق می افتاد نداشتم و نمیدونم که چه اتفاقاتی می افتاد، درک نمی کردم و یک تجربه پر مخاطره و خطرناک رو پیش روی خودم داشتم و بالاخره این ترس و اضطراب و فشار حاصل از اون ناشناخته بر اون هیجان و جذابیت غلبه کرد و باعث شد که من کل ماجرا رو بیخیال بشم به نحوی، البته به راحتی نبود و سخت بود، ولی امروز که صحبت میکنم در مورد اون زمان به راحتی میتونم توضیح بدم و تفسیر کنم که من چه چیزی رو تجربه کردم
و در حال تجربه کردن چه ماجراهایی بودم و ریشه بنیادی اونها رو میدونم. اون زمان واقعا هیچ چیزی رو نمیدونستم و الان با دانشی که امروز دارم برمیگردم و اون روزها رو میسنجم و مقایسه میکنم. اگر بخوام صادق باشم کارهای احمقانه کردم، کارهایی به شدت مخاطره‌آمیز، کارهایی که اگر اون زمان دانش امروزم رو داشتم به هیچ عنوان وارد اون ماجراها نمی شدم. این خروج از این ماجرا اگرچه یک دفتری رو میبست، اما تجربیاتی که در اونجا داشتم گوییم که سنسورهایی رو در من بیدار کرد، چیزهایی رو در من به وجود آورد که مبتنی بر اونها پس از اون من تجربیات دیگری رو داشتم. این تجربیات جدید شاید لیول‌های بالاتری بودن نسبت به اون تجربه و در اینها درک من بیشتر بود، چیزهایی که میگرفتم متفاوت بود، ساختارشون متفاوت بود و به یک نحوی اگر بخوایم اسمش رو دانش بگذاریم، اون دانش آرام آرام شکل گرفت و باعث شد که من چیزهای جدیدتری رو کشف کنم. سوالات بی‌پاسخ زیادی در ذهنم بود، ذهن همچنان جستجوگر بود و توانمند شده بود. این که میگم ذهن، شاید گفتم خیلی به کلماتی که من به کار میبرم به اون مفهوم معمولشون نباید استناد کرد. یک شبی من در رویای خودم، اون حالت خروج از روح نبود، کاملا یک نوع دیگری از هوشیاری بود، یک حجمی از نور رو دیدم که در برابر من نشسته و منی که اون تجربه های خارق العاده رو داشتم میبایست یک چیز خیلی عجیب غریب تری ببینم که بتونه اون حس هیجان رو در من بیدار بکنه، اون سرگشتگی رو در من بیدار بکنه. این حجم نوری که در برابر من نشسته بود یک سرگشتگی عجیب و غریبی رو با یک لول بی حد و حصری در من ایجاد کرد که به هیچ زبانی برای من قابل توصیف نیست. اتفاقی که افتاد هیچ چیزی رد و بدل نشد، هیچ معنا، مفهوم، هیچ کلید، چیز گفتاری که بگم من چیزی شنیدم، نه، صرفاً یک حجمی از نور بود و بعد از اون یک هیجان دیوانه کننده که پس از اون من ماه‌ها سرگشته بودم، یعنی به صرف تجربه اون هر لحظه‌ای که در یاد من می‌جوشید یک عصیان، یک سرگشتگی خاص، یک هیجان خاصی رو به وجود می‌آورد، یک نوع شیدایی خاص رو در من به وجود می‌آورد. این حجم نور از روبروی من آمد و در کنارم قرار گرفت، دقیقاً به یک هیبت انسانی. حرفی هم بین ما رد و بدل نشد، هیچ اندکی نشست و بعد رفت و ناپدید شد و من حیرت زده مونده بودم که این چیست، کیست، چه بود، چه اتفاقی افتاد اصلا. اما به قدری این حضور شفاف و روشن و دقیق و واضح بود که منی که تجربه های اونگونه داشتم و هم توهم رو تجربه کرده بودم، هم رویا رو تجربه کرده بودم، به هیچ عنوان نمیتونستم به این نسبت یک توهم رو بدم، نسبت یک رویا رو بدم یا هر چیز یک چیزی از یک جنس دیگری بود. من توی اون شرایط به دلیل اینکه در حال خارج شدن از اون دردسر قبلی بودم که براتون توضیح دادم، در اوج مراقبت از خودم بودم و مراقبت نه به معنای پرهیزکاری مصطلح که مراقب خودم باشم، تزکیه بکنم، نه، بلکه
تقریبا به یک نوعی همه درهای ورودی اطلاعات رو به وجودم بسته بودم. تمام مسیرهای ورود اطلاعات زاهد به ذهنم رو مسدود کرده بودم و این در حالی بود که با مسدود شدن اونها جوشش بسیار شدیدی در درون من ایجاد شده بود. ممکن است که روانشناسان بخوان این رو به یک حالتی در واقع در یکی از اون قالب‌ها و پترن‌های روانشناسانه خودشون قرار بدن. من خواهش میکنم که عجله نکنن در ارتباط با این موضوع. به هر حال اون جوش و خروش در من بیداد میکرد و این حادثه شگرف به هیچ عنوان قابل توضیح نبود. ممنون که با من بودین. در ویدیوی بعدی ادامه ماجرا رو بیان خواهم کرد.